صدای طبقه بالا. نیمه شب بود. سارا روی مبل اتاق نشیمن خوابش برده بود. باران به شیشه‌های پنجره می‌کوبید و خانه در سکوت سنگینی فرو رفته بود. ناگهان صدای قدم‌های آهسته از طبقه بالا به گوش رسید، صدایی نرم ولی واضح، انگار کسی پا بر چوب‌های کهنه می‌گذاشت. سارا چشمهایش را باز کرد و گوش داد. خانه‌اش کوچک بود و تنها زندگی می‌کرد. او مطمئن بود کسی نباید آن بالا باشد. دلش نمی‌خواست برود، اما کنجکاوی بر ترسش غلبه کرد. شمعی برداشت و آرام از پله‌ها بالا رفت. هر قدمش با صدای خشخش لباس و سوزباد در هم می‌آمیخت. صدای قدم‌ها دیگر نبود، اما در اتاق مهمان کمی باز مانده بود. با دست لرزان در را هل داد. اتاق خالی بود جز آینه‌ای قدیمی که رو به دیوار بود. سارا نفس راحتی کشید، اما وقتی برگشت تا خارج شود، تصویر خودش را در آینه دید که هنوز ایستاده ولی لبخند میزند. او لبخند نزده بود.